همه دارن نقش خودشونو بازی میکنن. ولی هیچ کس نمیدونه که آخرش کی قراره بسوزه. درود، دیبا نوروز نجات هستم. به قسمت 108 شربت زغالخته خوش اومدید. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. ایشین هراسون میشه که این کیه که میخواد از من انتقام بگیره. اگر مصطفی باشه یا اون آدم بخواد از من پول بگیره که من انقدر پول ندارم. سر میز صبحونه خونه آذرخش عمر میگه امشب با هاکان تماس میگیرم. اگر وکیلش بیاد منم میرم صحبت کنیم. سرماز خانم میگه عمر انقدر این حادثه رو پذیرفته که انگار برای خودشه. آذرخش میگه مامان جون عمر در مقابل کدوم بی‌عدالتی بی‌تفاوت بوده. زنگ در رو میزنن و سبیلای باز میکنه و چیمن با اومدنش سورپرایزشون میکنه. میگه دانشگاه یه ماه تعطیل بود. منم براتون دلتنگ شدم. گفتم بیام. سوتاب داره از خرید برمیگرده و یه گروه فیلمبرداری توی خیابون میبینه و ازشون میپرسه که شما خونه ها رو چند اجاره میکنین؟ حتما باید اجاره گرونی داشته باشه. منم یه خونه دارم که رو به دریا هستش. دستیار تهیه کننده بهش میگه منتظر باشین تا باهاتون صحبت کنن. اصیل و عابدین از این خوشحالن که یه آتو افتاده دستشون. فلشبک میخوره به اون زمان که اصیل از عابدین خواسته بود که تحقیق کنه و یه آتو از فاتح بگیره. عابدین یه نفر رو دیده بود که مرتب جلوی شرکت میاد. تعقیبش کرده بود و طرف رفته بود جلوی خونه عبدالله خان و جلوی بیمارستانشون. قضیه رو به اصیل گفته بود و اصیلم گفته بود دستگیرش کن بیار پیش من ببینیم قضیه چیه. بعد که باهاش صحبت کرده بودن اون پسر گفته بود من دوست کرای هستم و قبل از اینکه اون اتفاق برای کرای بیفته یه فایل ضبط شده برای من فرستاد و همه چیزو برای من تعریف کرد. اصیل ازش میپرسه که این قضیه رو کس دیگه ای هم میدونه؟ پسر گفته بوده که نه، فقط داداش قاسم میدونه که هم محله‌ای مونه و کافینت داره و خیلی کمکم کرده. اصیل بهش گفته بود از این به بعد در امان من هستی. هر چیزی که نیاز داشته باشی من تأمین میکنم. ولی اگر ازم پیروی نکنی نابودت میکنم. عبدالله خان سر صبحونه عنوان میکنه که میخوام برم دنبال مصطفی و با خانوادش بیارمش اینجا. نظر ایشیلو میپرسه و ایشیل فکر میکنه که اگر نزدیک خودم باشه که بهتره. به عبدالله خان میگه خوشبختی من به آرامش شوهرم بستگی داره. ولی ما اینجا 2 بچه داریم. من یه شرطی دارم. تا وقتی که مصطفی کاملا خوب نشده خونه سرایداری رو براش آماده میکنیم. اینطوری از طبقه بالا هم دور میمونه. سوتاب قضیه گروه فیلمبرداری رو برای نیلای تعریف میکنه و نیلای هم مخالفه. آسوده از دست نورسمان ناراحتی که باهاش اونطوری حرف زده و با اصیل درد دل میکنن و اصیل میگه منم با فراز صحبت کردم. یه شکایی به دلم افتاده. به نظرم به اندازه کافی نورسما رو دوست نداره. آسوده میگه یعنی تو میگی یه نفر دیگه هست این وسط؟ این جریانم برامون دردسر میشه. چیمن برادرش رو بغل کرده و میگه دلم برای دعا تنگ شده. بهش زنگ بزنین بیاد اینجا ولی سورپرایزش کنیم. آذرخش به دعا زنگ میزنه و میگه میخوام برم بیرون. سبیلایم نیست که از کمال مراقبت کنه. بیا اینجا پیش کمال باش. دعا میگه تو که کمال دست کسی نمیدادی ولی باشه من میام. فراز و نورسما رفتن پیاده روی و یکم دارن با هم صحبت میکنن. نورسما پشیمون از اشتباهاتی که کرده و فراز میگه من تو رو خیلی دوست داشتم یعنی دارم. خیلی اتفاقات افتاد ولی انتظار نداشتم که اولین قدم از سمت تو باشه. عبدالله خان میاد خونه نیلای و عنوان میکنه که من میخوام برای همیشه ببرمتون خونه خودم. نیلای و مصطفی اول قبول نمیکنن و با اصرارای عبدالله خان مصطفی میگه که هر چی که نیلای بگه. نیلای هم اوکی میده. قبل از اومدن وکیل عمر و هاکان دارن با هم صحبت میکنن و تا الان نتونستن شاهدی پیدا کنن. عمر میگه من شهادت میدم که اون شب فورکان یشیم رو پیاده کرد از ماشینش. هاکان میگه عمر تو متوجهی که میخوای چی کار بکنی؟ عمر میگه ما برای بچه‌هامون هر کاری میکنیم. من میام شهادت میدم تا فورکان از زندان آزاد بشه. عبدالله خان و نیلای و مصطفی به سوتاب پیشنهاد میدن که اونم بره پیششون زندگی کنه و سوتاب میگه من همینجا راحتم میام بهتون سر میزنم. وکیل هاکان میاد و میگه نتونستیم هیچ ردی پیدا کنیم یا شاهدی باشه که بتونیم فورکان رو تبرئه کنیم. عمر پیشنهادش رو عنوان میکنه و میگه من دیدم که یه شیم رو پیاده کرده.
وکیل میگه چرا تا الان اینا رو به ما نگفته بودین؟ اگر توی دادگاه مشخص بشه که شما شاهد دروغ هستین برای فورکانم بد میشه. عمر میگه من تا اون روز که نیومده بودم زندان یادم نبود که این قضیه رو دیدم. ولی الان یادم اومده و میگم که من دیدم. فاتح به یوسف گفته که برای شب برای دعا هدیه تهیه کنه. بعد از رفتن یوسف پیش خودش میگه الان این هدیه برنامه طلاق دعا رو به تعویق میندازه. دعا میاد خونه مادرش و چیمن در رو باز میکنه و از دیدن چیمن خیلی خوشحال میشه. چیمن میخواد برنامه بذاره که با هم برن بیرون و دعا میگه امشب قراره که مهمونی باشه و نیلای و مصطفی اینا میان پیش ما زندگی میکنن. آذرخش میگه وای اینا چه علاقه‌ای دارن که همش دست جمعی یه جا زندگی کنن. قرار بیرون رفتنشون میفته برای فردا شب. سوتاب میاد توی اتاقش رو به تهیه کننده زنگ میزنه که برای فردا قرار بذارن و صحبت کنن. لئو و ایشیل مغازه رو چیدن و لئو میگه بهتره که دوباره پول بگیریم. ایشیل میگه تازه 30 میلیون گرفتیم، به این راحتی که نیست، تو که نمیدونی من دارم چی میکشم. یکم بگذره دوباره پول میگیریم. لئو میگه باشه ولی زیاد کشش ندیم، به خاطر طمع تو دردسر نیفتیم، من اصلا تحمل زندان ندارم. آیلین زنگ میزنه به اصیل و میگه میخوام دعوتت کنم یه شب شام ببرمت بیرون. اصیل قبول میکنه و به آبدین میگه بررسی کن ببین آیلین چیه و چی کار است. به نظر میرسه از اون آدماست که آدمو به فنا میده. عبدالله خان به نورسما زنگ میزنه و با فراز دعوتشون میکنه برای شام شب. فراز گوشیشو روشن میکنه و یه پیغام از دوست دخترش میاد. اصیل میاد پیشش و احوالشو میپرسه و فرازم میگه با خانومم رفته بودیم قدم بزنیم. اصیل از جریان دوست فراز میپرسه که چی شد و فراز میگه داره حلش میکنه. حرفای تو رو بهش گفتم. اون کارو تموم میکنه. اصیل بهش میگه به دوستت بگو دختره رو نادیده نگیره. باهاش خداحافظی کنه و با زبون خوش جدا بشه. چون که اگر نادیده بگیرتش اون عصبانی میشه و میاد انتقام میگیره. فراز تشکر میکنه و میگه امشبم خونه پدر خانومم دعوتیم. اون مصطفی که اومده بود و تکثیر انداز بود اونم داره میاد. اصیل میگه خب اینجوری که نمیشه من شریکم و تنها بذارم، منم شب میام. نیلای چمدوناشو بسته و میاد به مادرش خداحافظی میکنه. مصطفی وقتی میرسه به حیاط خونه پدرش تمام خاطرات اون شب یادش میاد. همه میرن میشینن دور هم جمع میشن و ایژیل به مصطفی میگه اگر اشتباه برداشت نکنی من برات خونه سرایداری رو آماده کردم. مصطفی سر تکون میده و نیلای میگه چی؟ ایژیل میگه اسمش خونه سرایداریه ولی دکوراسیونش خیلی قشنگه. هر چیزی که نیاز داشته باشین اونجا هست. فقط میخواین برین اونجا بخوابین دیگه. نخواستم چون که بچه‌ها اینجان اذیت بشین. مصطفی میگه خدا ازتون راضی باشه. بابام دعوت نمیکرد نمیومدیم. اونجا حالمون خوب بود. ولی خب دیگه اومدیم. نورسما میگه یعنی چی دارین شوخی میکنین؟ قراره تو خونه سرایداری بمونن؟ فاتح میگه ما قبلا میدونستیم. مصطفی به نیلای میگه من فقط میرم اونجا میخوابم دیگه. شماها میتونین پیش آبجی حیاتینا باشین. نیلای میگه من قبول نمیکنم. ما یه خانواده هستیم و با هم میمونیم. بابا جون مگه ما با هم قبلا صحبت نکردیم؟ اگر مشکلی هست ما برگردیم. مصطفی میگه من عادت دارم که توی اتاق تنها باشم. توی کلینیکم همینطوری بود. سر میز شام خونه آذرخش راجع به حقوق زنان و مردان صحبت میکنن و با هم گپ میزنن و شام میخورن. فاتح با یوسف پیام‌بازی میکنه و عبدالله خان بهش میگه گوشیتو بذار کنار و غذاتو بخور. وقتی که اون پیام میاد برای فاتح، فاتح به دعا میگه یه لحظه بیایم بریم دم در. دعا میگه باز دوباره میخوای خودنمایی کنی؟ فاتح میگه تو بیا بعد میفهمی. همه از جاشون بلند میشن میرن دم در و میبینن که فاتح برای دعا یه ماشین قرمز خریده و با بادکنک تزیینش کرده. نیلای باز دوباره اخماش میره تو هم و به مادرش میگه اگر فاتح به خاطر این هدیه منتظر اومدن من نمونده باشه اسمم نیلای نیست. همه به دعا تبریک میگن و برمیگردن سر میز. آذرخش میخواد بفهمه که چرا عمر تمام شب توی خودش بوده. عمر قضیه شهادت دادن رو عنوان میکنه و آذرخش بسیار مخالفت میکنه و میگه تو میخوای بری شهادت دروغ بگی. اگر چیز دیگه ای هست من باید بدونم، به من بگو. اصلا ممکنه که فورکان گناهکار باشه، ما از کجا میدونیم؟ عمر رو حرف خودش وای میسه و میگه نه اون گناهکار نیست. من باید برم این کار رو انجام بدم تا اون بچه از زندان بیاد بیرون. ولی آذرخش میگه من به هیچ وجه اجازه نمیدم که تو این کارو بکنی.
سر میز شام خونه عبدالله خان همه با هم پچ‌پچ میکنن و حرف میزنن و مصطفی این وسط تنها مونده و همه رو نگاه میکنه. وقتی که برمیگرده و میبینه که ایشیل داره نگاش میکنه مجبوری به ایشیل لبخند میزنه. اصیل با یه دسته گل میاد و سوتاب از خوشحالی ذوق‌مرگ میشه. دائما بهش تعارف میکنه که بیاین اینجا بشینی. اصیل میگه شنیدم که مصطفی میخواست بیاد اومدم دیدنش. عبدالله خان تعارفش میکنه و کنارش مینشونتش. اصیل میگه به خاطر اون اتفاقی که افتاد از همه میخوام عذرخواهی بکنم. فاتح میخواد باهاش یکه به دو بکنه که عبدالله خان میگه فاتح من توی خونم بی احترامی نمیخوام. اصیل از عبدالله خان تعریف میکنه و میگه بیاین شرکت همش توی مراسمات نبینیمتون. شما الگوی من هستین. ایشیل میگه شوهر من یه دونه است. مصطفی دستمال سفره رو چنگ میزنه. عبدالله خانم از اصیل تعریف میکنه و سوتاب نگاه دلبرانه بهش میکنه و فاتح هم عصبانیه. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایک و بزن که ادامه بدیم. آخر شب نیلای و مصطفی میرن زیر زمین و میبینن که به خوبی دکوراسیون شده. نیلای ناراحت و میگه کاش ما اینجا بودیم ولی حداقل صبحانه ها پیش هم هستیم. مصطفی بهش میگه ناراحت نباش یه مدت اینجوریه میگذره. بعد از رفتن نیلای پیش خودش میگه به آخر خط رسیدی ایشیل خانم. موقع خواب ایشیل خودشو میزنه به ناراحتی که بد شد اینجوری از همدیگه بچه‌ها جدا شدن. عبدالله خان میگه اشکالی نداره تو بهترین کارو کردی. ایشیل از عبدالله خان میخواد که یه روز بره به بوتیکش سر بزنه. دو از ماشینی که براش خریده شده خوشحاله و جریان اومدن چیمن رو به فاتح میگه و میگه قراره که فردا شبشون رو با هم دیگه برن و با ماشین جدیدش میره. فاتح میگه فکر نمی‌کردم که با یه ماشین انقدر خر بشی. دعا بهش برمیخوره و فاتح میگه شوخی کردم. دعا میگه لطفاً دیگه با من اینطوری شوخی نکن. تا میام خوب بشم میزنی تو ذوقم. عابدین اصیلو برده یه کاباره و پول داده که اونجا به عنوان تاجر بزرگ معرفیش کنن و دخترا میان دورش و عابدین و اصیل با هم میرقصن. فراز و نورسما وقتی میخوان بخوابن نورسما ناراحته که چرا ایشیل برادرشو فرستاده توی اتاق سرایداری. فردا میرم ببینم اونجا چه خبره. فراز میگه لطفاً با کسی درگیر نشو چون که به زندگی خودمون منعکس میشه. پس با این حساب فردا تو خونه بابات هستی دیگه. نورسما میگه تو برنامه‌ای داشتی؟ فراز میگه نه همینجوری پرسیدم. ایشیل صبح زودتر از همه بیدار میشه و بیرسن رو صدا میکنه و میگه تو باید حواست به مصطفی باشه. بری ببینیش چی کار میکنه، با کی دیدار میکنه، کی میره اونجا و کی میاد و برام خبر بیاری. کارای این خونه رو کسای دیگه هم میتونن انجام بدن. بیرسن به ایشیل میگه چشم و میاد جریان رو برای ذوالفقار تعریف میکنه و میگه من از این پسره میترسم. انگار که از همشون عاقل‌تره ولی منتظر این که دوباره دیوونه بشه. ذوالفقار میخنده و میگه نه اینطوری نیست تو نترس. برو کاری که ایشیل بهت گفته رو انجام بده و بهش سر بزن. نیلای قبل از اینکه همه بیدار بشن میره به شوهرش سر میزنه و یه قاب عکس خانوادگی از خودش و شوهرش و بچهش براش میبره که تو اون اتاق بذاره. نورسما هم میاد به برادرش سر میزنه و یکم با هم گپ میزنن. یوسف اومده پیش عبدالله خان و میگه شما برگردین به سر کار. فاتح پرتلاش و حریصه. همش میگه اون چیزی که من میخوام باید بشه. عبدالله خان میگه به خاطر همین میگن که هم باید بزرگترا باشن هم کوچیکترا. ولی الان صدات کردم که حواست به مصطفی باشه. هر کاری داشت به تو بگه و یه حساب بانکی هم براش باز کن که بتونه خرج کنه. اصیل صبح اومده پیش آسوده و یکم راجع به خانواده عبدالله خان غیبت میکنن و اصیل ادای اعضای خانواده رو در میاره. سر صبحونه خونه عبدالله خان نیلای میگه من از این وضعیت راضی نیستم. ما توی خونه خودمون بودیم. شما ما رو آوردین اینجا حالا هم از هم جدامون کردین. نورسما میگه منم راضی نیستم. دیشب تا صبح خواب به چشمم نیومد. ایشیل به نورسما میگه تو توی امورات این خونه دخالت نکن. عبدالله خان میگه مصطفی اولین نور چشمی منه. من که نمیخوام اذیت بشه. ولی باید قدردان ایشیل باشیم که یه سری نظم برقرار کرده. باید درک کنیم. مصطفی میگه من که هیچی یادم نمیاد. کاش یادم بیاد که چی شده. ایشیل میگه یعنی هیچی یادت نمیاد؟ مصطفی میگه نه هیچی. فاتح و دعا یکم راجع به این مسئله شوخی میکنن و نیلای زیاد خوشش نمیاد و فاتح میگه خواستم جو گرم بشه. فراز به دمت زنگ میزنه و باهاش توی هتل قرار میذاره.
عبدالله خان داره میره مغازه ایشیل و ایشیل میبینتش و لئو رو قایم میکنه. ذوالفقار یه خودی جنسا رو بررسی میکنه و میگه عین همینو بیرسن هفته پیش برای من خریده بود. ایشیل میگه نه عزیزم، اون که حقوقش به این چیزا نمیرسه، اون رفته فیک خریده. بعدم با عبدالله خان و ذوالفقار میخواد بره خونه و کرکره مغازه رو میکشه پایین و لئو رو همونجا حبس میکنه. فراز میاد به مادرش سر بزنه و بره بیرون. آسوده بهش میگه مشکل تو با زنت حل کردی؟ هر گندی که زدی فوراً پاکش کن. فکر نکن که من متوجه نیستم. عبدالله خان به ایشیل میگه وقتی تو رو اونجا تنها دیدم خیلی ناراحت شدم. ذوالفقار زودتر یه دختر مومن پیدا کن که توی فروشگاه کار کنه. وقتی که میرسن خونه ایشیل میره پیش مصطفی و نیلای میشینه و از مصطفی میپرسه که کارات چطوری پیش میره. تو انگار یه چیزی مینویسی، انگار به کامپیوتر و تکنولوژی علاقه داری. مصطفی میگه من نه، اصلا سر در نمیارم. نیلای میگه من یه زمانی میخواستم رمان بنویسم که نشد. فراز با دمت قرار گذاشته و آروم آروم بهش میگه که میخواد ازش جدا بشه و به سمت نورسما برگرده. دمت نمیخواد این قضیه رو قبول کنه و شروع میکنه به داد و بیداد و میگه من عاشقت شدم، تو اصلا منو دوست نداشتی؟ زنت داره تهدیدت میکنه؟ فراز میگه نه، میخوام تشکیل خانواده بدم باهاش. نورسما منو عوض کرد، این آخرین دیدارمونه. ایشیل میره به لئو زنگ میزنه و جریان اینکه عبدالله خان میخواد برای اونجا کارمند بیاره رو تعریف میکنه و به لئو میگه سریع یه نفر رو پیدا کن برای اونجا. لئو میگه تو قفلساز بفرست، باقیشو به من بسپر. چیمن نشسته پیش مادر بزرگش و داره عکساشو نشونش میده که دو بهش زنگ میزنه و میگه گفتی که زودتر همدیگه رو ببینیم، من اومدم بیرون. آماده شو بیا بریم. چیمن میخواد آماده بشه و بره که سلماز خانم زیاد خوشش نمیاد که داره تنها میمونه. آبدین پول داده که عکسای اصیل رو توی اینترنت به عنوان پلیبوی جدید منتشر کنن. آیلین به اصیل پیام میده که امشب شام بیا خونه من و برات لوکیشن میفرستم. آبدینم از اصیل میخواد که یه کاری بکنه که بتونه با مادر نیلای باشه. اصیل میره تو اتاق عمر و شروع میکنه راجع به این باهاش صحبت میکنه که اون روز اتفاقات بدی افتاد، ولی فاتح هم آدمی نیست که بخواد رقیب من بشه. عمر میگه اون برادرزاده منه، نمیتونم که پشتش بد بگم، ولی من میخوام که این ماجراها تموم بشه. اصیل موقع رفتنش به عمر میگه اگر مشکلی چیزی داشتی به من بگو، من همیشه کنارت هستم. عمر به این حرف اصیل شک میکنه. آذرخش وقتی میاد میبینه که مادرش توی قیافه است، ازش میپرسه که چی شده و سلماز خانم هم از این ناراحته که هیچ کس توی اون خونه باهاش حرف نمیزنه و شب قبلم که آذرخش و عمر با هم دیگه تا صبح صحبت کرده بودن و بهش چیزی نگفته بودن. آذرخش وقتی میبینه نمیتونه مادرش رو قانع کنه میگه باشه، حق با توه، من میرم به کمال سر بزنم. گروه فیلمبرداری اومدن خونه سوتاپ و نیلای میاد بهش سر بزنه و وقتی که اونا رو میبینه شروع میکنه به داد و بیداد کردن. سوتاپ میبرتش توی یه اتاق دیگه و میگه میخوام یکم پول در بیارم برم ژل بزنم به خودم. این همه از شماها نگهداری کردم، زحمت کشیدم. حالا حقمه که یکم پول داشته باشم. دو چیمن رفتن به یک کافه و یکم با هم درد دل میکنن و دو از ناراحتیاش با فاتح میگه. نیلای اونجا یکی از دوستاشو میبینه که دستیار طراح لباس شده و به مادرش معرفی میکنه و میگه از محله قبلیم هست، تو اینو نمیشناختی. بعدم برمیگرده خونه و ایشیل آماده است که بره به مهمونی. نیلای از این ناراحته که کسی دعوتش نکرده و ایشیل میگه این مهمونی چیمنه ولی بعداً دوره هم جمع میشیم. عمر رفته خونه نیلگون و هاکان و نیلگون میگه اگر تو بخوای شهادت دروغ بگی اون وقت مشکل پیش بیاد و آذرخشم راضی نباشه، من نمیخوام این اتفاق بیفته. ولی اگر آذرخش راضی باشه من حاضرم که هر کاری برای بچم انجام بدیم. آیلین میخواد جریان خودش و فاتح رو برای اصیل تعریف کنه و خودش رو بیگناه نشون بده. بعدم میگه اگر فاتح جلومو بگیره و بخواد ازم سوال جواب کنه اون وقت من باید چی بگم؟ یه موقع از دهنم در میره و ممکنه جریان رو بهش بگم. میخواد اصیل رو یه جوری تهدیدای کوچیک بکنه که ازش پول بگیره و اصیل هم متوجه این جریان هست. آذرخش و دعا و ایشیل و چیمن میرن به رستورانی که موزیک زنده داره و شروع میکنن به خوشگذرونی کردن.
سوتاب یهو سر صحنه فیلمبرداری چایی میبره و همه از دستش عصبانی میشن و دوست نیلای میکشدش کنار و یکم باهاش صحبت میکنه و سوتاب متوجه میشه که صدا میخواد خودشو به نیلای بچسبونه. بهش میگه اون بچه داره و شوهر داره و از یه خانواده سرشناسه. وقت نداره که بخواد با تو وقت بگذرونه. نیلای که گروه فیلمبرداری رو دیده اومده نشسته پیش ذوالفقار رو دارن برای خودشون رویا بافی میکنن که اونا هم هنرپیشه بشن. آذرخش زودتر از دخترها میخواد بره خونه و عمر بهش زنگ میزنه و میگه بیا یه جا لوکیشن برات میفرستم که با هم صحبت کنیم. اصیل توی ماشین به آبدین میگه این دختر آیلین اگر به خواستش برسه دوباره میخواد ادامه بده. برای همین دنبال یه راه دیگه ای براش هستم. تو برو تحقیق کن ببین صاحب خونش کیه و چیکار است. عمر دوباره قضیه شهادتش برای فرکان رو عنوان میکنه و آذرخش به شدت مخالفه که عمر همچین کاری بکنه و بخواد بچه‌شون و زندگیشون رو توی خطر بندازه. عمر مجبور میشه که به آذرخش بگه اون زن به خاطر من تصادف کرد. من بهش زدم. به خاطر من مرد. فرکان بی تقصیره. مرسی که تا اینجا همراه هم بودی. به نظرت عمر میتونه از این عذاب وجدان رهایی پیدا کنه؟ تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.